مرکز مطبوعات وزارت کورهای داخلی تاجیکستان خبر داد که در دو صدمه روز 28 ایول در نزدیکی شهر کولوب و در نویه شغنان دو کودک 4 و 5 ساله زیر چرخ ماشین مانده جان باختند. از جمله روز 28 ایول تخمیناً ساعت 11:00 راننده ماشین تمغه اوپل استرا نبیف عبدالرازق عبدالخالقویچ سال تولدش 1997 ساکن شهر کولوب هنگام حرکت کردن در روی ماشینگرد کولوب مومن‌آباد در حدود جماعت زیرکی شهر کولوب پیادهگرد خردسال نبیزاده سردار نیکروز سال تولدش 2017 ساکن همین شهر را پخش نموده است. در نتیجه خردسال نبیزاده در بیمارخانه به هلاکت رسیده است. متاسفانه صحنه 28 ایول سال 2021 تخمیناً ساعت 15:30 راننده ماشین تمغه تایوتا کمری احمدبیکوف صادق احمدبیکویچ سال تولدش 1985 ساکن شهر خوروغ هنگام حرکت در کیلومتر 640 شورای دوشنبه کولوب درواز خوروغ مرغوب در حدود جماعت دیهات نواباد نویه شغنان خردسال شامیروف دنیس سلیمویچ سال تولدش 2016 ساکن جماعت دیهات نواباد را پخش نموده است. در نتیجه خردسال شامیروف در بیمارخانه به هلاکت رسیده است. تفتیش حادثه های مذکور ادامه دارد. هر سال بر اثر صدمه ها در راههای تاجیکستان تا 400 نفر به هلاکت رسیده بیش از 1200 تن دیگر معیوب می شوند.